جستجوی رادیوی آزادی نشان داد که دست کم 2 زاده تاجیکستان در داخل هواپیمای شرکت آذربایجان ایرلاینز بودند که روز 25 دکبر در جنوب قزاقستان سقوط کرد. هر دوی آنها شهروندی روسیه را دارند. یکی از زادگان تاجیکستان سبحانقل رحیموف در این حادثه جان به سلامت برده، اما سرنوشت زینت الله سعداللهیف معلوم نیست. سبحانقل رحیموف در این حادثه از پیشانیش کمی آسیب گرفته است. او در نواری از داخل هواپیما که قبل از سقوط ثبت شده است آرام به نظر می رسد و به تکرار کلمه شهادت را می خواند. بعد افتیدن هواپیما رحیموف در نوار دیگر خود و پاره های هواپیما را نشان داده می گوید خلبان هلاک شد. طبق اطلاع دریافتی رادیوی آزادی سبحانقل رحیموف زاده دهه نروژ ناحیه عینی است و سالها پیش همراه با خانواده‌اش به روسیه کوچیده است. در رویخط مسافران پرواز شرکت آذربایجان ایرلاینز که نام زینت الله سعداللهیف هم آمده است.